سلام و عرض ادب دارم خدمت شما دوستای گرامی. به یک ویدیوی دیگه خوش آمدین. امیدوارم که جور و صحتمند و سلامت باشین. بنده صمدی هستم با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون. امروز روی ورب آره کار میکنیم. آره وربایی که در آره تمام بشه. خب ببینیم که چه رقم کاربرد داره و این وربا بسیار زیاد استفاده میشه. یعنی این وربا را که ما امروز براتون آماده کردیم باید اینا را خب لطفاً با دقت بخوانین و حفظ کنین که وربا بسیار مهم است و زیاد کاربرد داره. یعنی این وربا را که شما یاد بگیرین 50% یا 60% زبان را کامل شده. خب پیش از اینکه یادی ما بره لطفاً کانال ما را سابسکرایب و لایک و در کامنت بنویسین چیزایی که براتون واضح نیست یا توضیحاتی بیشتر میخواین در کامنت برای ما بنویسین. خب شروع میکنیم. ای وربی که کن آره، ای وربی کن آره. خب ببینیم الان چه رقم وربایی که با آره تمام میشه. اسپتاره، اسپتاره این آخر ورب ببینین اینجا ا ر ای. اسپتاره صبر کردن. گوارداره نگاه کردن. اسکولتاره گوش دادن. پرلاره صحبت کردن. تالیاره قطع کردن. منجاره، منجاره غذا خوردن. لوراره کار کردن. چرکاره جستجو کردن. بلاره رقصیدن. ابیتاره ساکن بودن. استودیاره درس خواندن. پرپراره آماده کردن. کانتاره آواز خواندن. جوکاره بازی کردن. arrivare رسیدن. il maestro parla italiano. il maestro parla italiano. خب اینجا خوب دقت کنین که il maestro یعنی مذکر است. درباره سوم شخص صحبت کنیم. فکر دو تا هم کلاسی با هم ششتن درباره معلم خود صحبت میکنن. بنابراین لوی میشه لوی. il maestro parla italiano. il maestro parla italiano. معلم ایتالیایی صحبت میکند. I tuoi amici studiano in una scuola a Milano. I tuoi amici studiano in una scuola a Milano. خب اینجا درباره یک نفر از همکلاسیتون فکر درباره خودتون صحبت میکنه درباره دوستان شما. بنابراین لورو میشه لورو. I tuoi amici loro ببین لورو tra parentesi studiano in una scuola a Milano. دوستان تو در مدرسه در میلان درس میخونند. Quando andiamo a casa prepariamo un caffè. Quando andiamo a casa prepariamo un caffè. یعنی نوی میشیم. ببین در پرانتزی نوی. وقتی به خانه می رویم یک قهوه آماده میکنیم. Io canto sempre mentre lavo i piatti. Io canto sempre mentre lavo i piatti. من همیشه هنگام شستن ظرف ها آواز میخوانم. Voi guardate la partita stasera in televisione? Voi guardate la partita stasera in televisione? آیا بازی امشب رو از تلویزیون تماشا میکنید؟ Laura è nome است. Laura è una mia amica, lei lavora in un ristorante. Laura è una mia amica, lei lavora in un ristorante. Laura یکی از دوستان من است، او در یک رستوران کار میکند. Quando viene Marco, io e lui giochiamo sempre a carte. Quando viene Marco, io e lui giochiamo sempre a carte. ببین همیشه نوی میشه. tra parentesi یعنی نوی. وقتی ایو ای مارکو میشه مارکو نام است. خب ایو مارکو یعنی نوی. دوباره جمع شد نوی میشه. وقتی مارکو می آید من و او همیشه قطعه بازی میکنیم. Tu arrivi sempre in ritardo. Tu arrivi sempre in ritardo. تو همیشه وقت دیر میرسی. Tu ascolti la musica italiana. Tu ascolti la musica italiana. آیا تو به موسیقی ایتالیایی گوش میدی؟ Lui firma il contratto di lavoro. Lui firma il contratto di lavoro.
او قرارداد کاری را امضا می کند. Marco abita con il fratello in via Dice numero 13. Marco abita con il fratello in via Dice numero 13. مارکو با برادرش در کوچه دیاز زندگی می کند. 13 شماره 13. خب دیاز فکر کن نام مثل خیابان فردوسی یا خیابان بهشتی. دایز یک نام است. بعد ویا هم خیابان میشه و هم کوچه. Io e Ali studiamo la lingua italiana. Io e Ali studiamo la lingua italiana. من و علی زبان ایتالیایی میخوانیم. Voi comprate la pasta al supermercato? Voi comprate la pasta al supermercato. شما مکرونی از سوپرمارکت بخرید. Tu e Marco cominciate a lavorare alle 8. Tu e Marco cominciate a lavorare alle 8. آیا تو و مارکو ساعت 8 شروع به کار میکنید؟ Lei lava i vestiti in lavatrice. Lei lava i vestiti in lavatrice. او لباس ها را در ماشین لباسشویی میشوید. Andrea e Marco. Andrea هم نام است، مارکو هم نام است. خب Andrea e Marco stanno abbastanza bene. Andrea e Marco stanno abbastanza bene. خب بچه ها اینجا باز دقت کنین، abbastanza یعنی به اندازه کافی، ولی ما در زبان فارسی دقیقا نداریم که بگوییم که اندازه کافی خوبم. گرچند شاید یا من نشیندم اندازه کافی نمیگیم به حساب که اندازه کافی خوبم، میگیم خب یا خوبم یا خیلی خوبم. خب اینا به زبان خود داره. abbastanza bene یعنی فکر کن 90% خوب هستم ولی 1-2% مشکلات دارم که اون زیاد مهم نیست، میگن abbastanza bene grazie. خب شما اینجا توجه کنین اگر میگن abbastanza bene یعنی خوبم خیلی خوبم. و در زبان فارسی آندریا و مارکو خوب هستن. Io porto la penna a scuola. Io porto la penna a scuola. من قلم را به مدرسه میبرم. Io vado alle stazioni a prendere il treno. Io vado alle stazioni a prendere il treno. من میروم به ایستگاه قطار را بگیرم. خب اینجا دقت کنین وقتی در فارسی یعنی این جمله دو تا معنا میده، یعنی چه رقم دو رقم که میتونیم بگیم که من میرم به ایستگاه سوار قطار شوم یا سوار قطار میشوم یا قطار سوار قطار میشوم. خب هم میتونیم بگیم من میرم به ایستگاه قطار رو بگیرم، یعنی همین یک جمله طولایی به فارسی دو رقم معنا داره. Noi in estate andiamo al mare. Noi in estate andiamo al mare. ما در تابستان به دریا میرویم. I tuoi fratelli vanno a scuola o al lavoro? I tuoi fratelli vanno a scuola o al lavoro? آیا خواهر و برادر تو به مدرسه می روند یا سر کار؟ خب یک چیز دیگه اینجا دقت کنین که زبان ایتالیایی وقتی خوار و برادر خود فکر دو تا خوارن دو تا برادرن، اینا کلی به جمعشون میگن siamo quattro fratelli. Siamo 4 fratelli. یعنی نمیگن که دو تا خواریم دو تا برادر، میگن siamo 4 fratelli، یعنی همون خوار هم در جمع فراتل برادر حساب میکنن. ولی ما در فارسی جدا میکنیم، یعنی میگیم دو تا خواریم دو تا برادر یا 3 خواریم دو تا برادر رقمی میگیم. اینا در کل میگن، یعنی اگر 5 تا بودن هم میگه siamo 5 fratelli. باز اگر جدا به حساب اگر بگی خوار داریم میگه سی una sorella، من یک خوار دارم، یا due fratelli، من دو تا برادر دارم. Scusa, questo l'autobus va alle stazione? Scusa, questo l'autobus va alle stazione? با عرض پوزش این اتوبوس به ایستگاه می رود. خب با عرض پوزش یا ببخشید این اتوبوس به ایستگاه می رود. Andiamo a mangiare al ristorante. Andiamo a mangiare al ristorante. ما میریم به رستوران غذا میخوریم. Io non vado mai al cinema. Io non vado mai al cinema. Io non vado mai al cinema.
من هرگز به سینما نمی روم.